هندوستاندارا میگفتن اما قشلاقدا زندگی میکردیم. وقتی که زندگی میکردیم در همین رایون یوان آب اومد سال 69. بعد همونجا همون خلق مهاجر کرده آوردن همینجا شنوندن بعد این چند سال ما وجود 34 تومن کردیم. انا که 60 سال قریب 50 چند سال شد در اینجا زندگی میکنیم. و برای همین یه روز همین قشلاق‌ها رو خیر نامشون علش کردن. این قشلاق‌ها با هندره موندن. هندره با ما پرسیدیم که برای چی هندره موندن؟ گفتن که هم بالا یه درختی هست. درخت تاریخی روی همون حسابی آقای نه که اساس همون قشلاق هندوستانداره را کوتاه کرده گرفتن هندره نام کردن. هندوستانداره نه هندره نام کردن. محله زیاده از 60-65 سال عمر دارد. پیش از این دهه قاینامه بود. امروز بعد 2 سال شد که دهه هندره نام کردن. هندره یعنی که هند یک درختی هست، درختی به معنای گفتن درخت انجیر. همین هند درخت انجیر میشد، یعنی که دره انجیر نام کردن. و ما هم خیلی توصیه دادن که این یک نامی باستانی است. باستانی‌ها باستانشناسا آمده فهموندن همین را که همه خیلی نامگذاری کردن. 2 سال شد. بود هوای سوزه خشلوه خیلی چیز نیست. بود هوای همین در شمال که داره تابستان بسیار سالخین خشلوه. مثال بین تابستان و زمستان یا خیلی وقت خنک میشه یا خیلی وقت خیلی بود خشلوه. نه که وقتی ما طاقت کردیم همین آموخته کشیدیم ما چیز نمیخونیم چیز نمیکنیم. از دههای کهنه آبی طوق هندوستان داره خمیده در اینجا استقامت کرده ایستادن تا حال جوانان با مردم کارهای خوب کرده ایستاده است، چی راه باشد چی آب باشد. و امروز ما در محله مکتبی خوب ساخته است از جهت جوانان صاحب مردم. مؤسسه تحصیلات میانه رقم 3 سال 1972 با دارای 2 صنفخانه به استفاده داده شد که اون سالها همچون مؤسسه میانه اساسی استفاده بوده میشد. و چنین به میان آمد که با ما جای نشست خوانندگان با مرور زمان کمبودی ها شد و ما با سهم محل و صاحبکاران ناحیه یوان هم چنین مؤسسه کوشاد و برهوا دارای 2 آشیانه 15 صنفخانه و 9 کابینت های کاری و لابراتوری ساخته به استفاده داده ایستادیم که برای 640 نفر خواننده در 2 بست مورد استفاده قرار دارد که تا 35 سالگی جشن استقلالت دولتی را به استفاده داده می شود. با نظر داشت این صنفخانه ها ما در نقشه گرفته ایم که میدانچه ورزشی و آشخانه برای کودکان به استفاده دهیم. طلبه زیاد شد. طلبه 2 3 قشلاق شد. آیا خدی قشلاق سنجتک میگن اون طرف وای ایسو سر کردگی تاخت پارسوی همش همین یک قشلاق میان هم مکتب میخونن. برای مکتب که پارسوی کشیدگی بود مکتبی زمانوی ساخته. 413 خواجه اهالی دارد. 413 اهالی چی در حکومت مردم ما چی در حکومت باشد در ساحهای هر جا کار میکنن. در کشاورزان کار میکنن، در ساختمان ها کار میکنن. مردم با بازم همین فرزندانشون میخونن، در ساحهای معلومات های عالی و کسبی میخونن. همه طرفه مردم تیار است برای کار و برای پیشرفت محل. محصولات میدن همینجا بودگی زمینی همین خواجگی دهقان همین کردگی غیر نخود گندم همه استفاده میبرم. من گندم برای ارد کردنی خواجگی با در فروش بازارها میرورن همشان همین چیزا را چی میکنن دهقانا مهنت میکنن. اگر مهنت کنی راحت میبینی، مهنت نکنی هیچی نمیشه، حاصل نمیتید. حاصل
کم میتیم. همه وقتی ای بابا از بیامون آمادگی این چیزا که دهخانای همین پیش با او ببیمون همین دهخانی کردن آمادگی ما هم دستی با او ببیمون گرفتگیم همین کارا رو بودستیم. همه وقت همین زمین بسیار حاصل میگیریم. همین لیمونا را 4 سال پیش من از ناحیه قمسنگیر 2 ساله گرفته آورده بودم. 2 ساله گرفته آورده در اونجا شنوندم برای اون آوردم که سطح زندگی من که آموزگارم سطح زندگی بهتر شود گفتم. برای سطح زندگی بهتر شدن همین لیمون ها رو شنوندم. در سال گذشته محصول لیمون ها خیلی به بود. این سال از حساب گرمی همین لیمون ها آنقدر خوب نشد. لیکن به هر حال در بازار ناحیه این لیمون ها رو برده سودا میمونم و هم خودم استعمال میکنم. وقتی بستن در ماه اپریل مای گل میکند، در ماه نوامبر دکامبر جمع آوری میکنم. اگر تصمیم همین شد که ما 4 سال پیش با نفقه نزدیک شدم برای پیرمسالی همین لیمونخانه رو ساختم. چه زحمت داره؟ زحمت خیلی بیخوش ملایم میکنیم، دورو میپوشیم، پرو میپوشیم، دیگه همین خیلی استفاده میبریم. در همینجا 22 درخت لیمون دارم. لیکن ما 2 تخنک لیمونخانه دارم. با در پایان با 22 دانه دیگر دارم در دیگر جا. در شرایط دهات همه برای بیکار ماندن همه کارها رو اجرا میکنیم. زمین هست، آب هست، همه چی هست. جای کار هم هست. بعد کار آمده در خانه به خود درختار ملایم کرده ای محصولات میگیریم. چی ملی قدیمه برای عروس برای گهواره دست‌دوزی کرده می شود. با دستگیری جناب عالی پرزیدنت محترممون با رشد کرد چیزای قدیمه مثال نمیخیل و یا داریم دست‌دوزی همه یا به واسطه دست اجرا کرده می شود. محصولاتای این محصولاتایی که کار نمیان همین با همین خیلی چیزای در کاری استفاده می شود. مرد مثال هنر داشته باشه کار نمیشه زنم. یکی زن با هنر باشه با بهتره. شگر همه هنر داریم 100 بار شگر. بوق میکشیم مثال قراقی میدوزیم بولیشت کرپه مثال کرتا همه چی با صحرا کار میکنیم پخته میچینیم.
همه مقدار شگر میکنن زنکای ما میکنن نمی همش همه زنکای خودمونه زنکای خودمونه همش ای هر یا اویل آوردگی میاره همش ای هر آمی اویل هول همینه چند سال شد یاره یا خیلیش اینا مر 30 سال شده خان داریم هول هم هست دوری مینه مثال این یوم هست اینه یوم هست همش هست دوریمون زردولیمون درازگار ایار یا خیلیش زردولی میگفتن خیلیش دوری همش داریم ولی بولیش داریم ولی قراقی میکنه میفروشیم گلدوزی میکنه میفروشیم برای کلینچکو برای گهواره برای خانه تولینا دخترکوی ما گلدوزیورا وای کردسن دخترسیان یاد گرفتیم ما ای اوچمون ای بیبیامون یاد گرفتیم وقتش ده برای نامپزی یادش دارد نشان بکنم چند نموده اینجا برای نام برای کلچه ها رفیده هسته همه چیای ملی آب رو داری بین مردم دا میشناسن همه آدم کد میگن نمی یومای 100 سال شده همیره دو میکشن همیده چکره او میکنن چخچو چخت خوش میورده دو میکشیم داری دو خوش رو میسته خنک میسته یار مومومون میشوریدن لای ایلای ساختگان لای سرخ در طرفای خمون بود ساخته چند سال شد مثال استفاده برده سی یعنی این خیلی دمی ماسکی دم میگیرن این ماسک شروع میسته حاضر میگیری میکشی مزه نداره یعنی این میکشی میخری مزهش شروع هم دوغش شروع هم ماسکش شروع همش شروع حالا هم استفاده میبرم امیرم اینجا با این توقیچه هسته برای عروسکو و با یکم تیار شو گرفتم این محصولات هم دستی همی دوزان دو تیار شدگی برای عروسکو همی هم مثال ذاتی کرتای عروسکو میشوه هنر که بوده کدیان در بازار قیمت نمیخرن و ارزانتر دست راست در قشلاق بگم 18 سالگی همه هنرها رو داریم خیلی مثال روزامون میبریم با تحفه به خانه های مثال کسی گودت با همونجا و مهمانی ها میگیریم میریم زیادی پرها رو همیار چی کرده با استفاده میبریم زیادی کرته ها رو همیار با میخوایم که این همی دخترها یا شک یاد بگیرن که همی هنر ای بین نروه دوام تیان همسایه دا یاد میتیان دختر چوده که ای بین نروه همی وی پیشینه گله را حی کرده می‌بینم قرم 4 روزه همینجا اومدیم گله بونه خیلی نغزه اوسان خیلی نیست کمتر رخت اینه علف پلف نیست این همه که عذاب میکشه نباشه گله اوسان گله عذاب نمیکشه خیلی نیست اوسان اسب هم سور میشه و حی میکنه اسب بسیار انسان دا فایده داره آدم سلامتیش دا فایده داره اسب از خوبه از قنات آدم های قنات آدم های است
اسب برای چوغاندازی برای سوار کشیدن بسیار یاردم میتیه به اسب نمیشه یک خیلی آدمو اسب نگاهبین میکنی به نگاهبین نمیشه جو میتیشه غیر خود میتی با اسب میشه خیلی بوز کشی میکنن بوز میکشن اینا سوار شده کوه برآمده میروند میآیند همه کار خودشون میکنن نقضه من اینا 66 در اومدم ای 14 سالگیم اسب سوار شده اومدم بی اسب نماندم خانم اسب قطعه مشق میکنم زین میکنم لجام میکنم همه اسب باشه همه خودم تیار میکنم من اسب بازم اسب نداشته باشم زیق میشم شکلی که من آموخته شدگیم از ده همه اسب نقض میبینم از خوشگه در نقض میخوام کشلاق داد بیاد زورای اسب соҳаи чорводоришон хуб аст бисёр аст чароғоҳ дорем барои чорво ҳаматарафа мардум аз ҳисоби чорвоу хоҷагиҳо рӯз бурда зиндагиҳошонро пеш мебаранд ҳаме барои ҳаме зиндагӣ мекунанд дар ҳами кӯҳҳо ки мол ҳол мекунанд айрӯи мол ҳол зиндагишонро мебаранд айрӯи ҳами заминҳо зиндагишонро мебаранд ҳама вақт агар одаме ки мол ҳол накунад дар район мере мешинад кӯҳпорода шиштагӣ бошӣ бемол ҳол намешавад ҳама вақт мол ҳол кардан дар кор мо бо чихеле ки ба ҳама маълум аст китоби аз тарафи ҷаноби олӣ чихеле ки туҳфа кардан барои мардум инам бошад ба мардум тақсим кардем тақсим хона ба хона дасти ба даст барои фаҳмонадии мардум ки ин шоҳнома барои болои якҷо мондан нест хондан дар кор дар оянда фарзандонро фаҳмонидан дар кор ки дар оянда аз мо кадрҳои хуб яне ки саводҳои хуб дошта бошанд дар оянда ба ҷумҳурӣ як хизмати худро чӣ аз ҷизи саводнокишон барасонанд